عزیزان، کتاب شریف احتجاج طبرسی نوشته مرحوم ابو منصور احمد بن علی طبرسی رحمه الله، چاپ منشورات الرضی جلد اول. در اینجا عزیزان من در مقدمه این کتاب ملاحظه بفرمایید، ایشان مطلبی رو گفته، این مقدمه مؤلفه. در این مقدمه صفحه 14 فرموده که من در این کتاب بله اغلبا اسناد را نمی آورم به خاطر اینکه روایات اجماعیه، یا اینکه این بله قرائن عقلیه دلالت دارد که این حدیث صحیحه، یا اینکه مشهوره بین مخالف و مؤلف، اینا روایت همگی معروف و مشهوره. لذا تمام روایات این کتاب یا اجماعیه یا دلائل عقلیه و قرائن واضحه وجود دارد که این حدیث صحیحه، یا اینکه از مشهورات بین حتی بین مخالفین مشهوره. خیلی خوب، اما با این ایشان این حدیث را که نقل میکنم سندش را ذکر کردم. صفحه 70 روایت خیلی معروف و مشهور از خطبه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در روز غدیر، خطبه ایشان در روز غدیر اسانید خیلی زیاد دارد. ایشان این روایت را نقل میکنند، اینجا سندش مذکوره. سند اول از شیخ توسی رحمه الله، بله، تا این که نقل میکند از چه کسی؟ از امام باقر علیه السلام، که امام باقر علیه السلام فرمودند رسول خدا صلی الله علیه و سلم حج کردند، بعد در مقام غدیر خم رسیدند. در مقام غدیر خم خداوند متعال وحی نازل کرد که شما اعلان نبوت، اعلان امامت بکنید. اون جریان مفصل که صفحات طولانیه که همه اونا را نمیتونیم بخوانیم. بعد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم خطبه ایراد کردند. خب اول این حدیث هست در صفحه چند؟ در صفحه 70. از این صفحه 70 از اینجا که این شروع می شود این حدیث شریف، مقدمات این مطلب که وحی بر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نازل شد، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم از قومش می ترسید که اینها قبول نمیکنن، جبرئیل آمد خلاصه تهدید کرد، بارها این مطالب، تا این که خطبه شروع شد، تا از صفحه 70 تا دوستان عزیز بله تا صفحه 74 اون 4 صفحه مقدمات است. صفحه 74 از اینجا خطبه شروع می شود. الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في اركانه واحاط بكل شيء علما وهو في مكانه وقهر جميع الخلق بقدرته وبرهانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال بارئ المسموكات وداح المدحوات، تا که این که خطبه مبارکه و مدح و ثنای پروردگار عالم را میگوید. بله، بعد میگوید که جبرائیل آمده به من امر کرده که این از جانب خدا که فعلموا معاشر الناس ان الله قد نسبه لكم وليا واماما مفترضا طاعته على المهاجرين والانصار وعلى التابعين لهم باحسان وعلى البادي والحاضر. خداوند متعال به من وحی کرده، به من امر کرده که من این را به شما برسانم که خداوند متعال امیرالمؤمنین علیه السلام را امام نصب کرده و او را بر همه خلایق ولی قرار داده. اون کلمات شریفه عزیزان من، از جمله اونجا و این خطبه رسول الله صلی الله علیه و آله، همه اینا خطبش عزیزان من، خطبه غدیر. بعد دست مبارک امیرالمؤمنین علیه السلام را بلند کرد، بازوی مبارک را بله تا این چنین بلند کرد که از زمین کند. امیرالمؤمنین از بازو گرفت، از بازوی مبارک بلند کرد و این معجزه هست. میدانید دیگر این خودش اعجازه که شما هر قدر قوی باشید، یک آدم پسر کوچیک را مثلا میتونی از دستش بگیری بلند کنی، اما آدم که در سن مبارک امیرالمؤمنین علیه السلام اون زمان 32-33 سال بود، یک کسی که در این سنش این چنینه او را بگیر از زمین بلند کن نمیتوانی. او گرفت از بازوی مبارک گرفت بلند کرد، پای مبارک امیرالمؤمنین رسید تا زانوان رسول خدا صلی الله علیه و آله. از بازو گرفت بلند کرد، از زمین کند، پای مبارک امیرالمؤمنین علیه السلام در بازانوان رسول خدا صلی الله علیه و آله رسید و در این حال اعجاز و کرامت بقیه سخنرانی را ادامه داد رسول الله صلی الله علیه و آله. متوجه هستید؟ و این خودش مثلا اعجازه، چون یک کسی که میبیند دیگر بیشتر توجه جلب میشود، دیگر فراموش نمیکند و این موقع را مردم نقل میکنند. متوجه هستید؟ در حال اعجاز این کلام را بگوید، دیگر خوب به مردم میفهمند که این از جانب خدا هست و مسئله مهم و حیاتی هست و انکار آن هیچ گونه جوازی ندارد. و این چنین فرموده: معاشر الناس، ای مردم ها بدانید، علی اخی، هذا علی اخی، ایشان برادر من هستند. این علی برادر من هست، این امیرالمؤمنین علیه السلام برادر من هست، ایشان وصی من هست و واعی علمی، ایشان در برگیرنده تمام علم من هست، و خلیفتی علی امتی، و ایشان خلیفه من بر امت من هست، و علی تفسیر کتاب الله و الداعی الیه، ایشان خلیفه و جانشین من بر تفسیر کتاب خدا ایشان هست،
و ایشان است که مردم را دعوت به کتاب میکند بعد از من. والعامل بما یرضاه، ایشان عمل میکند به کتاب آنطوری که کتاب راضی هست، خدا راضی هست. درسته؟ والمحارب لاعدائه، ایشان هستند که جنگ خواهند کرد با دشمنان کتاب. والموالی علی طاعته، ایشان بله دوست دارند هر کسی که قرآن را طاعت بکنه ایشان او را دوست دارد. والناهی عن معصیته، ایشان هست اون کسی که نهی میکند از معصیت قرآن کریم. خلیفة رسول الله صلی الله علیه و آله، ایشان جانشین من هستند و ایشان امیر المؤمنین هستند. ایشان امام هادی هستند. ایشان قاتل الناکثین والقاسطین والمارقین، ایشان هستند اون کسانی که ناکثین، قاسطین، مارقین در جنگ جمل ناکثین بیعت شکنان را خواهند کشت. در جنگ قاسطین، در جنگ صفین، اونهایی که قاسط یعنی ظالم، اونهایی که خروج کردن بر امیرالمؤمنین علیه السلام اونها را خواهند کشت. و در جنگ نهروان خوارج، اونهایی که از دین خدا خارج شدن اونها را خواهند کشت. اقول ما یبدل القول لدی بامر ربی، من به شما میگویم و به امر خداوند متعال حرف من تغییری ندارد. اللهم والی من والاه و عاد من عاداه والعن من انکره واغضب على من جحد حقه. اللهم انك انزلت علی ان الامامه بعدی لعلی، خدا پروردگارا تو بر من وحی نازل کردی که بعد از من امامت به نزد چی کسیه؟ امامت نزد امیرالمؤمنین علیه السلام. و به من گفتی که ایشان ولی شما هست. عند تبیانی ذلك و نسبه ایاه بما اکملت لعبادك من دینهم، اون انگامی که تو برای من بیان کردی که امیرالمؤمنین علیه السلام جانشین و خلیفه هست و برای من گفتی که امیرالمؤمنین علیه السلام را تو نصب کردی و به وسیله ایشان دین را کامل کردی و اتممت علیهم بنعمتک، و دین نعمت را برای ایشان تمام کردی. خلاصه عزیزان من، در این خطبه معاشر الناس هذا علی انصرکم لی، من مردم ببینید امیرالمؤمنین علیه السلام از همه مردم را بیشتر نصرت کرده و احقکم بی، از همه مردم بیشتر حقیشان برگردن من هست. و اقربکم الی، از همه مردم ایشان به من نزدیکتره و از همه مردم نزد من عزیزتره. والله و انا عنه راضیا، هم خدا از ایشان راضی هست هم من از ایشان راضی هستم. و ما نزلت آیت رضا الا فیه، در قرآن هر آیه رضا که نازل شده درباره امیرالمؤمنین علیه السلام، هر آیه‌ای که خدا راضی بوده از بندگانش اون درباره امیرالمؤمنین علیه السلام. و ما خاطب الله الذین الا بدأ به، هر جایی که خداوند متعال در قرآن کریم مؤمنین را خطاب کرده اول کسی که منظور خدا بوده کیست؟ شاه مردان امیرالمؤمنین علیه السلام. بنازم این امام را. ولا نزلت آیت مدح فی القرآن الا فیه، هر آیه‌ای که در اونجا مدح در قرآن کریم جماعتی مدح شدن از انبیاء سلف، از همه کس که بوده، منظور کیه؟ منظور امیرالمؤمنین علیه السلام، مقصود امیرالمؤمنین علیه السلام. ولا شهد بالجنة فی هل اتی على الانسان الا له، هل اتی على الانسان حین من الدهر شیئا مذکورا. این آیه شریفه که در قرآن کریم سوره هل اتی هست، این تمام مدحی که شده برای امیرالمؤمنین علیه السلام. ولا انزلها فی سواه، درباره هیچ کسی نازل نشده مگر امیرالمؤمنین علیه السلام. خب درباره بقیه هم نازل شده، اما اینجا تغلیبه، میدونید دیگر اینجا تغلیبه، چون اونها بقیه کسانی که نازل شده اونها کیان؟ امام حضرت زهرا سلام الله علیها، امام حسن و امام حسین علیهم السلام. اونها هم که نازل شده اونها هم بله شاخ و برگ همین درختن. امیرالمؤمنین علیه السلام اساس ریشه، اونها هم شاخ و برگ همین درختن. به این خاطر میفرمایید اینم از باب تغلیب عزیزان من. خلاصه معاشر الناس هو ناصر دین الله. در جمله چیزایی که اینجا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم گفت تا بریم صفحه 74 خطبه شروع شد. خطبه چندین صفحه هست عزیزان من تا اینکه میرسه صفحه 80. در صفحه 80 رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم این چنین گفت، میفرماید همون خطبه: معاشر الناس انی نبی و علی وصی. معاشر الناس، بدانید که من نبی هستم و وصی من چی کسیه؟ انی نبی و علی وصی، امیرالمؤمنین علیهم وصی من هست، جانشین من هست. الا ان خاتم الائمه منا الامام الحجه المهدی علیه السلام. خاتم ائمه، آخرین امام از ما هست. آخرین امام چی کسیه؟ امام حجت، امام مهدی علیه السلام. خب الا انه الظاهر علی الدین، ایشان همون کسی هستند که پیروز هستند در دین خدا، پیروز. بقیه کشته میشن، شکست میخورن.